برای رسم دامن راسته توی نرم افزار جمینی به 3 اندازه نیاز داریم: دور کمر، دور باسن و قد دامن که من اینجا دور کمر رو 68، دور باسن رو 98 و قد دامن رو 80 در نظر گرفتم. برای شروع رسم از ابزار درا مود استفاده می‌کنیم. رسم یک مستطیل رو انتخاب می‌کنیم و یک کلیک توی صفحه می‌ذاریم. کلیک دوم رو هر جایی که شد. مقدار اول دور باسن تقسیم بر 2 به اضافه 1 سانتیمتر آزادیه. وقتی عدد رو وارد کردیم اینتر رو فشار میدیم. مقدار دوم بلندی دامن هستش. اینتر و ولیدیت. ابزار زوم سلکتد رو انتخاب میکنم که صفحه فیکس بشه. بعد از ابزار شیپ مود استفاده میکنم و روی شکلم یک کلیک میذارم تا انتخاب بشه. خط بالا رو سلکت میکنم تا سبز رنگ بشه و بعد از ابزار دیواید سگمنت استفاده میکنم که بتونم این خط رو تقسیم بر 2 قسمت کنم. پس عدد 2 رو اینجا وارد میکنم و اینتر رو فشار میدم و دیواید. برای خط پایین هم دقیقاً به همین صورت عمل میکنم تا بتونم این خط رو هم تقسیم بر 2 قسمت مساوی کنم. برای تعیین بلندی باسن میتونم از 20 تا 22 سانت رو در نظر بگیرم، بستگی به قد فرد داره. نقطه بالا رو سلکت میکنم و از ابزار Create a Point استفاده میکنم. برای حرکت در جهت خلاف عقربه‌های ساعت باید عدد منفی وارد کنم و در جهت عقربه‌های ساعت عدد مثبته. پس من چون در خلاف جهت عقربه‌های ساعت هستم عدد منفی 21 رو وارد میکنم. اینتر. برای سمت مقابل هم دقیقاً به همین صورت عمل میکنم. نقطه بالا رو انتخاب میکنم با این تفاوت که چون این بار در جهت عقربه‌های ساعت هستم عددم مثبت میشه. پس مثبت 21 رو وارد میکنم و اینتر. بعد با همون ابزار شیپ مود نقطه وسط رو انتخاب میکنم و از قسمت Move from Origin مقدار وای رو مثبت 1 در نظر میگیرم و اینتر رو فشار میدم تا این نقطه 1 سانتیمتر رو به بالا بره. مقدار دور کمر و دور باسن من یه اختلاف 15 سانتیمتری داشته. پس من باید این 15 سانت رو پنس بگیرم تا کمر کوچیک بشه. 8 سانت از این 15 سانت رو به پنس پهلو میدم. پس Create a Point رو انتخاب میکنم. -4 رو وارد میکنم و یه اسپیس میزنم و عدد 4 رو وارد میکنم و اینتر. بعد میام از ابزار گارمنت استفاده میکنم. Create Technical Lines رو انتخاب میکنم. روی صفحه کلیک میکنم و درگ نمی کنم، فقط سلکت میکنم و میام رو به پایین. این 2 نقطه به هم وصل میشن. بعد خط باسن رو به همین صورت رسم میکنم و اینتر رو میزنم. دوباره از ابزار شیپ مود استفاده میکنم. این بار این نقطه رو درگ میکنم تا روی خط باسن و به این صورت درز پهلو باز میشه. دوباره از ابزار گارمنت استفاده میکنم و این خط وسط رو سلکت میکنم. Cut Piece with Line. این رو انتخاب میکنم تا این 2 قطعه از هم جدا بشه و در واقع برش بخوره. به این ترتیب میتونم الگوی اصلی رو حذف کنم چون دیگه بهش نیازی ندارم. میتونم از دیلیت روی کیبورد استفاده کنم. دوباره از ابزار گارمنت استفاده میکنم. این خط رو سلکت میکنم و دیلیت. این خط رو هم سلکت میکنم و دیلیت. الگوی بعدی رو انتخاب میکنم. این خط سلکت، دیلیت و این خط رو هم سلکت میکنم و دیلیت.
برای انحنا دادن به خط پهلو و خط کمر میتونم از دو روش عمل کنم. یه روش این هستش که خط پهلو رو انتخاب کنم، از گزینه ترن تو کرو استفاده کنم و بعد نقطه پایین سلکت و یه انحنای 180 درجه‌ای به پهلو بدم. خط کمر رو هم سلکت کنم، ترن تو کرو و این بار یه انحنای 90 درجه‌ای بهش بدم. اما روش دیگه این هستش که خط رو انتخاب کنم و با استفاده از اهرامی که در اختیارم میذاره به دلخواه اون رو انحنا بدم. و یا اینکه دوباره از همون گزینه ترن تو کرو استفاده کنم و یه انحنای 90 درجه‌ای به خط کمر بدم. با همون ابزار شیپ مود میام خط بالا رو سلکت میکنم و با استفاده از دیواید سگمنت میام این قسمت رو دوباره تقسیم بر دو قسمت مساوی میکنم، اینتر و دیواید. برای قسمت پشت هم میام نقطه بالا رو سلکت میکنم و به اندازه 8 سانتی متر میام رو به درز پهلو، چون در خلاف جهت عقربه‌های ساعت -8 و اینتر. این نقاط رو دارم تعیین میکنم که بتونم 7 سانتی متری که از اختلاف دور کمر و دور باسنم باقی مونده بود بتونم پنس بگیرم. این قسمت رو انتخاب میکنم، تقسیم بر دو قسمت مساوی میکنم. اینطوری نقاط اولیه پنسم رو دارم. پس با استفاده از ابزار گارمنت قسمت پشت رو سلکت میکنم، Create Dart، گزینه Create Dart رو استفاده میکنم تا بتونم پنس رو رسم کنم. نقطه وسط رو انتخاب میکنم، برای قسمت جلوی پنس 2 سانتی متری در نظر میگیرم. اینتر و نکست رو میزنم و میخوام طول پنسم هم اینجا 8 سانتی متر باشه، اینتر و ولیدیت. اینجا برای اینکه بتونم پنسم رو ببندم از این گزینه یعنی ترانسفورم تو فولدد دارت استفاده میکنم و میام دوباره الگوی پشت رو سلکت میکنم، این نقطه رو انتخاب میکنم و همچنان چون ابزار ایجاد پنس در واقع برقراره میام یه مقدار 2 سانتی متری بهش میدم، اینتر و نکست. میخوام طول پنسم هم 10 سانتی متر باشه، اینتر و ولیدیت. این پنس رو هم میبندم، پس از این گزینه استفاده میکنم. این بار این نقطه رو سلکت میکنم و همچنان ابزار ایجاد پنسم فعاله، پس مقدار پنس رو 3 سانتی متر در نظر میگیرم، اینتر و نکست. این بار میخوام طول پنسم 12 سانتی متر باشه، اینتر و ولیدیت. دوباره پنسم رو میبندم و به این صورت اون 7 سانتی متر باقی مونده از 15 سانتم رو پنس گرفتم و دیگه کمرم الان سایز درستی داره. الگوی پشت 2 تیکه جدا هستش، پس همینطور میام الگوی پشت رو سلکت میکنم، کپی و بعد پیست و به این ترتیب 2 تیکه جدای پشت ایجاد میشه. تیکه دوم رو سلکت میکنم و میام از گزینه هوریزونتال فلیپ استفاده میکنم تا الگو توی جهت درستی قرار بگیره. اما چون الگوی جلو یک تیکه هستش میام از ابزار گارمنت استفاده میکنم، الگوی جلو سلکت میشه و بعد کرییت سیمتری رو سلکت میکنم. نقطه اول و نقطه دوم هم انتخاب میشه و میام با ابزار پیس مود گزینه نمایش سیمتریک پترن رو انتخاب میکنم و به این ترتیب یه الگوی جلوی یک تیکه داریم و 2 تیکه الگوی پشت هم ایجاد شده. الان لازمه که کمری دامن رو رسم کنم، پس میام از ابزار درا مود استفاده میکنم، رسم یک مستطیل رو انتخاب میکنم، نقطه و نقطه دوم و مقدار دور کمر
به اضافه آزادی رو وارد میکنم و اینجا هم من 8 رو در نظر میگیرم که وقتی تا میشه 4 سانتی متر باشه. اینتر و ولیدیت. و به این ترتیب کمری دامن هم ایجاد شده. با استفاده از این گزینه‌ای که اینجا میبینید روی هر الگو فعاله، میتونم به الگوهام حق دوخت بدم. اضافه دوختم فعال میشه. و به این ترتیب ما الگوی دامن راستمون رو ایجاد کردیم.